سلام، به امیدی که خوب باشین هر جایی که هستین. امروز من با یک ویدیوی کاملا متفاوت در خدمت شما هستم. همونطور که میبینین یک تیکه مقبول و یک پیرن مقبول برای یک خانم جوان است. یک لباس مجلسی است که بالاتنیش از این تیکه موردار است و دامنش ساتن ساده است. و در این ویدیو من فقط دامنش برای شما یاد میدم که چه قسم بریش بزنین. بدوزین. دامنش اوریب است و ایران یادش کلوش میگن. پس بریم ببینیم که چه قسم بریش میشه. تیکه من 3 متر است، عرضش هم 1.5 متر است. ببینین ما تیکه را میتو به صورت دولا آوار کردیم، دو قات کردیم. میتو آوار کردیم. اما لبی تیکه است که میبینین و این هم عرضش است. ببین ما 3 دانه دامن اوریب داریم. یک دانه اوریب کامل، یک دانه نیم اوریب، یک دانه یک چارک که ایرانی ها کلوش کامل، نیم کلوش، یک روب میگن. من اینجا به شما ارسیش یک کم آموزش میدم. من ببینید اینمی فکر کنین تیکه است، اینمی تیکه است، اینمی درازی تیکه است، اون لبی تیکه است و این طرفی هم که بسته است. فکر کنین پیش عرض تیکه است، یعنی پیش دامن میشه. ما اول دامنی که کامل کلوشی کامل است به این شکل میشه. 4 لا میشه که یعنی هیچ درز نمیخوره. از اینجا کمر و از اینجا دامنش به این شکل. خیلی کلان میایه این دامن. زیادتر دامن لباسای عروسه به این شکل قیچی میکنن. و این نیم کلوش است که من دامنی امی لباس نیم کلوش قیچی میکنم. نیم اوریب. ببینین کمرش 77 است. من به این شکل دو تقسیم میکنم. بازم ایرم دو تقسیم میکنم. به این شکل دو تقسیم میکنم که 1/4 میشه 19 سان. من اینجا را 19 سان میگیرم و این طرف هم 19 سان. به این شکل اینجا قسمتی کمرش میشه. من قسمت کمر خط میکنم و از این قسمت کمر به پایین دامنش میگیرم. قد دامنه یعنی هرچ قینمی درازی تیکتان زیاد باشه پشت دامنتانم دراز میایه. یعنی اگر پشت دراز بکنین هرچقدر درازی تیکتان دراز باشه پشت دامنم دراز میشه. و از این دولای بسته پیش دامنم میگیرم که دامن همی پیرنم که من قیچی میکنم به همین شکل است. نیم اوریب است. شما میتونین از این قسمت خط کنین و یا میتونین از بالا میتوانین خط کنین به این شکل. پشتش دراز است. من پشت دراز قیچی میکنم و کم کم اما تو کم کدم میایم در پیش برابر میکنم. پیشش خو اندازه خود نفر است از کمر تا پایین دامن و پشتش دراز است. پشتش هرچقدر بخوایی دراز بکنی باید همه میتراژی که تان زیاد باشه. ببینین همونطور که خط کردم این حاله قیچی میکنم میره و ببین کم کم همونطور کم میشه در پیش روی برابر میشه. کمرشون قیچی میکنم. من در روی کاغذ هم قیچی کردم که برای شما یک توضیح بدم بفهمین. و این حاله به همین شکل در روی اینمی تیکه قیچی میکنم و تیکه میز خورد است و کلان نیست. به خاطر همون روی تیکه زیاد توضیح دادن نمیشه. به خاطر همون روی از کاغذ من شما اول توضیح دادم که بفهمین. و من این تیکه رو عینی قیچی میکنم. و اگر بخواین دامنش
کمر دامن چیندار بکنین. این کمر باید کلان قیچی کنین. ببینین این حالی من یک روبش قیچی میکنم، یک روب یا یک چارک. یک چارک هم اینمی برای درازی تیکه تانو گرفتین، یعنی درازی تیکه باشه و یا بری تیکه باشه. این بری درازی تیکه و یا بری تیکه به این شکل قاط میکنیم و از اینجا دامنش میشه. از اونجا کمرش گرفتم، از این دامن به این شکل قیچی میکنم که دیگه میگه یک روب یا یک چارک. ببینین به این شکل. ببینین باز یک دفعه دیگه میگم این درازی تیکه باشه به این میگه یک روب یا یک چارک. دیگه میگه نیم اوریب، یعنی نیم اوریب، نیم کلوش. دیگه به این شکل هم قاط کنی میگه اوریب کامل یا کلوشی کامل. ببینین کمرش 77 است. دو تقسیم میکنم به این شکل. باز یک دفعه دیگه دو تقسیم میکنم که این میشه یک چهارم، یعنی یک چهارمش 19 سانت میشه. اینجا یک کم ریاضی کار است. اگر نتونستین میتونستین از موری متر بگیرین، دو تقسیم کنین که می راحت ترین روش است. خیلی راحت به اون چیزی که میخواین میرسین. ببین من 19 سانت گرفتم کمرش. 19 سانت برای کمرش یعنی معمولی است دیگه، چین نمیخوره. من اول یک اندازه میگیرم، اما اندازه 19 سانت سعی میکنم اگر زیاد ماند که من رسید کمرش کلان قیچی میکنم که چین بخوره، چین دار بیایه. من کمرش اندازه گرفتم. از اینجا درازی قد دامن اندازه میگیرم. قدی پشت دیگه البته این طرف که بسته است پیش است، طرف که باز است درز پشت است. پشتش باید دراز بیایه. من یک مقدار قدش 112 است و این باید اگر پشتش دراز بیایه باید از 112 زیادتر بگیریم، یعنی پیشش 112 است باید پشتش دراز بیایه. که من کم یعنی 1.5 متر است که دو قاط کردیم 1.5 شده، یعنی او قدر دراز نمیایه پشتش. کمرش چیندار قیچی کنم. من اول همیتو معمولی قیچی میکنم. ببینید 19 سانت است کمرش. همیتو اینجا را به اندازه 19 سانت خط میکنم. باز این حال قد دامن میگیرم، قد دامن پیش میگیرم که اینمی بری که عرشقه که هست من اینمی را بری دامن پیش میگیرم، یعنی قیچی نمیکنم، کوتاه نمیکنم. 1.5 متر است. اینمی را کلکش دامن پیش میگیرم. اول کمر میکشم و شما حتما در روی زمین دامن اوریب قیچی کنین. من به خاطر که ویدیو میگیرم در روی زمین نمیشد و مجبور در این میز قیچی کنم. دامن اوریب در روی میز نمیشه، به خاطر که اینالی درازیش عوار کردیم و از این طرف بعدش جایی نمیشه در روی میز. ببینید من به این شکل اینجا پیش رویش اندازه میگیرم. پیش رویش 112 است و یک کمی میمونه برای کوتاه کردن و کوتاه نمیکنم. کلایش میگیرم باز. ببینید به این شکل خط کردیم. من هیچ اضافه یا قیچی نمیکنم. به این شکل خط کردیم و امیتو آساس کم کم خط کرده میرم در پشت برابر میکنم. پشتم اون کلای دیگر را گرفتیم. من قیچی نمیکنم میشه یعنی 3 متر است که دو لا کردیم 1.5 متر شده. کلایش برای پشت میگیرم درازیشه و میخوایم پشتش دراز بیایه. به این شکل خط کردیم. اونو کم کم
متر میمونم. کم کم خط کده میریم. پیش هر چقدر که بود اونمو تو خط کده میری که ده پشت برابر شوه، یعنی کم کده میری از قسمت پیش روی کم کده یک سان دو سان کم کده میری که ده پشت برابر شوه. پشت دراز است یا پیش کوتاه‌تر. به این شکل من در روی میز قیچی کردم و خوب صحیح سوار نمیشه روی میز. ببینید خب اینالی پیش یک کم دراز است. پیش یک کم دراز است و پشت زیاد دراز نیست. پشت زیاد قیچی نمیکنم به خاطری که پشت باید دراز بیاید و پیش اندازه میگیرم. پیش قدراز است. باز ما یک کمی قیچی بکنم که امی کمرش کلان بیاید. کمرش کلان بیاید که چین بخوره. از قسمت پیش دراز است، از قسمت پشت زیاد دراز نیست. به این شکل یک دراز است، زیاد نیست. 8 سان داری دراز است و پشت هر چقدر دراز به خود مقبول تر میه برای لباس های مجلسی. و اگر تیکتان دراز باشه، زیاد باشه، یعنی زیادتر از 3 متر باشه. و این شد دامن نیم اوریب برای لباس مجلسی، برای زیادی لباس های مجلسی خیلی کاربرد داره دامن های اوریب. و من اینجا در این ویدیو فقط همی دامنش قیچی کردم. میبینید به این شکل پشتش به این اندازه دراز آمده. خوبه پشتش همقدر خوب است دیگه. اگر از کدام تیکش میموند، از کدام دراز میامد در بود دیگه. ببینید ما اینجا بند کردیم. کمرش یک کمی چین میخوره، زیاد چین نمیخوره به این شکل. و در ویدیوی دیگه باز من بالاتنیشم قیچی میکنم و میدوزم. ببینید همه کم کم اضافه است که باز چین میتونم. و امیدوارم که دامن اوریب و یاد گرفته باشین. منتظر ویدیوی بعدی ما باشین که بالاتنیش باز قیچی میکنم، باز دهی میدوزم، میچسبانم و ویدیوی کاملش باز ببینین. امیدوارم که لذت برده باشین. خداحافظ تا ویدیوی بعد.